ایستاده ایم در لحظه‌ای که دو قلب تصمیم گرفتند یک مسیر را با هم آغاز کنند. در زمانی که عشق تنها یک واژه نیست، بلکه انتخابی است آگاهانه و قولی است برای ساختن آینده‌ای مشترک. امروز در برابر نگاه عزیزان و در حضور زندگی شما آمده اید که به یکدیگر آری بگویید. آری نه از روی عادت که از سر باور، نه از سر احساس گذرا که از عمق شناخت و احترام. ایمان، آیا روژیا را با تمام زیبایی‌ها، ضعف‌ها، رویاها و خاطراتش برای همیشه در آغوش زندگیت میپذیری؟ آیا قول میدهی که گوش شنوا باشی در زمان سکوتش و تکیه‌گاه باشی در روزهای طوفانیش، که بخندی کنارش و بمانی وقتی همه چیز سخت میشد؟ بله، با صمیمیت از ته قلب. و روژیا، آیا ایمان را با تمام آنچه هست و خواهد شد برای همسفر روزهای روشن و تاریکت برمیگزینی؟ آیا قول میدهی که کنارش قدم بزنی، همدلش باشی در لحظه های بی کلام و پناهش شوی وقتی جهان ناامن می شود، که باورش کنی و عشق را با او بسازی؟ با تمام جانم او را انتخاب کردم. باشد که خانه‌تان پر از نور باشد و روزهایتان لبریز از آرامش. باشد که هیچگاه گفتگو میانتان خاموش نشود و دستهایتان از هم جدا نگردد. و اکنون به نام عشق، به نام انتخابی که از دل برآمده و به احترام این پیوند انسانی، شما را زن و شوهر اعلام می‌کنم. از کجا شروع شد؟ از گل و باغ و جوونه، از صدای مهربون و یه سلام عاشقونه. اومدم به مهربونی که بگم با تو یه رنگم. از ته دلم خیلی خوشحالم که از امروز رفیق همیشگی زندگی و اینکه سعی میکنم و قول میدم که کنار هم هر روز و قشنگتر از دیروز بسازیم و حال دلمون کنار هم خوب باشه. من فکر میکنم که این بهترین چیز میتونه برای جفتمون باشه. به خاطر اینکه یه دوست داشتم که همیشه کنارم بود، کنارش احساس آرامش و خوشحالی همیشه کردم و میخوام بکنم. بمونه عشقمون، کاشکی همین جوری بمونه. عروس خانم، روژیا جان، آیا من وکیلم آقا ایمان رو به عقد شما در بیارم؟ با اجازه پدر و مادر عزیزم، امیر عزیزم و خانواده ایمان عزیز و همه بزرگترها بقیه. ایمان جان، آیا من وکیلم روژیا خانم رو به عقد شما در بیارم؟ با اجازه پدر و مادرم، پدر مادر روژیا، امیر عزیز تهدید کرد و خواهرم و شوهر خواهر عزیزم که از راه دور اومدن، با اجازه همه شما عزیزان بعد تو واسم هنوز همونی که برام عزیزتری. ای سلام عاشقونه، ای عزیز آشیونه، عشقمون کاشکی همین جوری بمونه. ای سلام عاشقونه، ای عزیز آشیونه. یه تیره بلند واسه عروس و دومان گلمون.
مثل لب بندر گرمی با مثل لب بندر مثل روزای اول هنوزم سلیقم خود توی دختر پیچ تو موها جاده جالوس موجهات پر تابوس حاضرم بکشم ناز تو عدوس دختر چشم رو مشکی که دل نمیده به هیچ